قرآن کریم میفرماد لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم و کان الله سمیعا علیم. خداوند متعال چرا دوست ندارد؟ کلام بد، کلام زشت را که انسان به صدای بلند بگوید دوست ندارد. الا من ظلم، مگر از مظلوم. به انسانهای بد، انسانهای بدفعل، انسانهایی که آدم کش هستند، بالخصوص اونهایی که انسانهای زیادی را میکشند، بیدین میکنند و به دین خدا خیانت میکنند، به اونها اگر شما بد بگویید، این از لحاظ شرعی، از لحاظ دین اسلام حرمتی ندارد، حرام نیست، گناه نیست، بلکه بالعکس آیه قرآن کریم میفرماید خدا این را دوست دارد. از باب عرف هم که بگوییم، مثلا بگید پدر سوخته، این را بله من مثال عرض کردم، یا کسی بیاد پسر شما را سر ببرد خدای نخواسته، شما به او پدر سوخته بگید کار بدی کردید؟ نه بابا، از او پدر سوخته شدیدتر غلیظتر هم بگویید کسی شما را ملامت نمیکنه. خامنه ای چون مجرم بودنش ثابته، لذا به او مثلا کلام پدر سوخته گفتن این زیاد